السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. می خواهم به مادران و خواهران مؤمنه قصه از حیات آسیه بنت مزاحم یعنی زن فرعون نقل کنم. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. الله تعالی مثال زد برای مؤمنان زن فرعون را. هنگامی که فرعون خبر یافت که زنش به الله یکتا ایمان آورده است، فرمان داد تا در آفتابی گرم به دست و پایهایش میخ کوبند و امر کرد تا سنگ کلان را بالای شکمش گذارند. همین حال آسیه دعا کرد که ای پروردگار من، برای من در جنت خانه بنا کن و من را از فرعون و عمل فرعون یعنی شرک فرعون و از کافران نجات ده. مفسران میگویند هنگامی که موسی علیه السلام به ساحران غالب آمد، زن فرعون به وی ایمان آورد و هنگامی که فرعون از ایمان آوردن زنش خبر یافت، او را در آفتاب سوزان برده دستان و پایهایش را میخکوب کردند. سلمان میگوید هنگامی که آسیه عذاب داده میشد در گرمی آفتاب، همگان که از نزدش دور میشدند ملائکه ها بالای او را سایه میکردند. در روایت آمده است فرعون امر کرد تا سنگ کلان را بالای شکم آسیه گذارند. وقتی که سنگ را آوردند، همین لحظه این دعا را کرد: ای پروردگار من، برای من در جنت خانه بنا کن. همون لحظه الله قادر و توانا پرده را از پیش چشمش برداشت، قصرش را از دور سفید در جنت دید و همان لحظه جان را به الله سپارید. وقتی که سنگ وزبین را بالای وی گذاشتند، الکی فوتیده بود، آزار نیافت. حسن و ابن کیسان میگویند الله تعالی روح آسیه را گرفت، او را جنت برد. همون لحظه در جنت میخورد و مینوشید از نعمتهای جنت. این است پاداش و مکافات شخصانی که یگانه از الله میترسند و ایمان میآورند و در راه حق استوار میمانند و هر مصیبت وزنینی که بالای آنها میآید امتحان الهی در آن ثابت قدم میباشند. در محبت هر که او دعوا کند، 100,000 بر وی امتحان کند. گر بود مؤمن کشد باری جفا، ور بود کاذب گریزد از بلا. صلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.